درس 4 Lesson 4. بخش 1 واژگان خوب خوب بد بد زیبا زیبا قشنگ قشنگ زشت زشت تمیز تمیز کثیف کثیف کهنه کهنه پیر پیر جوان جوان جوون جوون نو نو بزرگ بزرگ کوچک کوچک کوچیک کوچیک ریز ریز سرد سرد خنک خنک گرم گرم داغ داغ تشنه تشنه گرسنه گرسنه گشنه گشنه سفید سفید سیاه سیاه زرد زرد سبز سبز شیرین شیرین ترش ترش سیب سیب انگور انگور لیمو لیمو چیز چیز در در پنجره پنجره دیوار دیوار باز باز واز واز بسته بسته آب آب هوا هوا اسب اسب سگ سگ گربه گربه هفته هفته ماه ماه دقیقه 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 ثانیه ثانیه فردا فردا پس فردا پس فردا پریروز پریروز یواش یواش آهسته آهسته تند تند همه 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 تمام تمام همیشه همیشه کی کی کدام کدام کدوم کدوم چطور چطور دوباره دوباره
بود بود بودند بودند بودن بودن رفت رفت رفتند رفتند رفتن رفتن آمد آمد اومد اومد آمدند آمدند اومدن اومدن تمرین 18 بشنوید و تکرار کنید. گربه ای اینجاست. گربه ای اینجاست. گربه ای اینجاست. گربه ای اینجاست. یک اسب آنجا بود. یک اسب آنجا بود. یه اسبی اونجا بود. یه اسبی اونجا بود. دیروز یک خانم آمد اینجا. دیروز یک خانم آمد اینجا. دیروز یک خانومی اومد اینجا. دیروز یک خانومی اومد اینجا. یک سگ همیشه آنجاست. یک سگ همیشه آنجاست. یه سگ همیشه اونجاست. یه سگ همیشه اونجاست. یک هفته 7 روز است. یک هفته 7 روز است. یه هفته 7 روزه. یه هفته 7 روزه. دری باز بود. دری باز بود. یه دری واز بود. یه دری واز بود. چیزی. چیزی. یه چیز. یه چیز. یه چیزی. یه چیزی. مفرد و جمع. مرد مردها. مرد مردها. اسب اسبها. اسب اسبها. اسب اسبا. اسب اسبا. تمرین 19 بشنوید و تکرار کنید. آنها. آنها. اونا. اونا. پدرها. پدرها. پدرا. پدرا. پدرهایی. پدرهایی. پدرایی. پدرایی. کتابها. کتابها. کتابا. کتابا. کتابهایی. کتابهایی. کتابایی. کتابایی. یک کتابایی. یک کتابایی. چیزها. چیزها. یه چیزایی. یه چیزایی. آن بچه. آن بچه. 7 بچه. 7 بچه. آن 7 بچه. آن 7 بچه. بچه ها. بچه ها. بچه هایی. بچه هایی. آن بچه ها آمدند. آن بچه ها آمدند. اون بچه ها اومدن. اون بچه ها اومدن. همه رفتند. همه رفتند. همه رفتن. همه رفتند. همه آنها رفتند. همه آنها رفتند. تمام بچه ها رفتند. تمام بچه ها رفتند. همه شب. همه شب. تمام شب. تمام شب. همه شبها. همه شبها.
تمام شبها. تمام شبها. این 5 پسر دوباره آمدند. این 5 پسر دوباره آمدند. این 5 پسر دوباره اومدن. این 5 پسر دوباره اومدن. این خانم ها کی اینجا آمدند؟ این خانم ها کی اینجا آمدند؟ تمرین 20 بخش 2. در بسته بود. در بسته بود. دری بسته بود. دری بسته بود. یک در بسته بود. یک در بسته بود. یک دری بسته بود. یک دری بسته بود. تمام درها بسته بودند. تمام درها بسته بودند. همه درها بسته بودند. همه درها بسته بودند. تمام این درها بسته بودند. تمام این درها بسته بودند. همه این درها بسته بودند. همه این درها بسته بودند. درهایی بسته بودند. درهایی بسته بودند. دیروز مردی اینجا بود. دیروز مردی اینجا بود. دیروز یک مرد اینجا بود. دیروز یک مرد اینجا بود. دیروز یک مردی اینجا بود. دیروز یک مردی اینجا بود. همه مردها همیشه آنجا بودند. همه مردها همیشه آنجا بودند. تمام مردها همیشه آنجا بودند. تمام مردها همیشه آنجا بودند. پریروز مردهایی اینجا بودند. پریروز مردهایی اینجا بودند. تمام بچه ها آمدند. تمام بچه ها آمدند. همه بچه ها آمدند. همه بچه ها آمدند. آن 3 خانم پریروز رفتند و دیروز آمدند. آن 3 خانم پریروز رفتند و دیروز آمدند. آن پسر کی اینجا آمد؟ آن پسر کی اینجا آمد؟ کی آن پسر اینجا آمد؟ کی آن پسر اینجا آمد؟ اسم و صفت. مرد گرسنه. مرد گرسنه. هوای خوب. هوای خوب. تمرین 21. بشنوید و تکرار کنید. دختر زیبا. دختر زیبا. مرد جوان. مرد جوان. هوای سرد. هوای سرد. لیموی ترش. لیموی ترش. پنجره باز. پنجره باز. خانه بزرگ. خانه بزرگ. چیز خوب. چیز خوب. چیزهای بد. چیزهای بد. مردهای زشت. مردهای زشت. خانه‌های بزرگی. خانه‌های بزرگی. کدام دختر زیبا؟ کدام دختر زیبا؟ کدوم دختر زیبا؟ کدوم دختر زیبا؟ کدام خانه‌های بزرگ؟ کدام خانه‌های بزرگ؟ کدوم خونه‌های بزرگ؟ کدوم خونه‌های بزرگ؟ این 2 پنجره بسته. این 2 پنجره بسته. آن گربه سفید قشنگ. آن گربه سفید قشنگ. این در کثیف و کهنه. این در کثیف و کهنه. تمرین 22.
بشنوید و بنویسید. هوای گرم. هوای گرم. پریروز هوا گرم بود. پریروز هوا گرم بود. اسب سفید. اسب سفید. این اسب‌ها سفید هستند. این اسب‌ها سفید هستند. سیب‌های سبز ترش هستند. سیب‌های سبز ترش هستند. انگور زرد شیرین است. انگور زرد شیرین است. آن پدر پیر 3 پسر جوان دارد. آن پدر پیر 3 پسر جوان دارد. این مادر جوان 2 بچه کوچک تمیز دارد. این مادر جوان 2 بچه کوچک تمیز دارد. آن زنهای پیر آهسته رفتند. آن زنهای پیر آهسته رفتند. اینجا همیشه هوا سرد است. اینجا همیشه هوا سرد است. آن چیزهای خوب کجا هستند؟ آن چیزهای خوب کجا هستند؟ اون مرد گشنه کی اومد؟ اون مرد گشنه کی اومد؟ تعجب. چه شبی؟ چه شبی؟ عجب شبی. عجب شبی. تمرین 23. بشنوید و تکرار کنید. چه روزی. چه روزی. عجب روزی. عجب روزی. چه روز خوبی. چه روز خوبی. به به، عجب روز خوبی. به به، عجب روز خوبی. به به، چه خانه تمیز زیبایی. به به، چه خانه تمیز زیبایی. چه پنجره زشت و کهنه‌ای. چه پنجره زشت و کهنه‌ای. عجب شب سردی است. عجب شب سردی است. عجب شب سردیه. عجب شب سردیه. چه معلم خوبی. چه معلم خوبی. چه خانه هایی. چه خانه هایی. چه لیموهای شیرینی. چه لیموهای شیرینی. چه بد. چه بد. عجب ترشه. عجب ترشه. تمرین 24. بشنوید بعد تکرار کنید. چه خوب. چه خوب. چه زیباست. چه زیباست. عجب خوبه. عجب خوبه. چه خوبه. چه خوبه. چه بده. چه بده. عجب تند رفت. عجب تند رفت. چه یواش اومد. چه یواش اومد. چه سرده. چه سرده. این سیب عجب ترشه. این سیب عجب ترشه. اون مرد پیر عجب گشنه است. اون مرد پیر عجب گشنه است. هوا عجب گرمه. هوا عجب گرمه. این آب چه کثیف و داغه. این آب چه کثیف و داغه. چه پولی. چه پولی. چه کتابی. چه کتابی. تمرین 25. بشنوید و تکرار کنید. چه روزی. چه روزی.
چه روزی. چه روزی. چه کتاب کهنه‌ای. چه کتاب کهنه‌ای. چه کتاب کهنه‌ای. چه کتاب کهنه‌ای. چه کاغذهایی. چه کاغذهایی. چه کاغذهایی. چه کاغذهایی. چه کاغذهایی. چه کاغذهایی. چه قلم‌های سیاهی. چه قلم‌های سیاهی. چه قلم‌های سیاهی. چه قلم‌های سیاهی. چه کسی آنجاست؟ چه کسی آنجاست. چه کسی اونجاست؟ چه کسی اونجاست. چه کسی دیروز اینجا بود؟ چه کسی دیروز اینجا بود. چه چیزهای قشنگی اینجاست. چه چیزهای قشنگی اینجاست. تمرین 26. گربه سیاه آنجاست. گربه سیاه آنجاست. این آب گرم است. این آب گرم است. او تشنه و گرسنه است. او تشنه و گرسنه است. آن سگ زرد 5 بچه دارد. آن سگ زرد 5 بچه دارد. این خانم جوان یک پسر دارد. این خانم جوان یک پسر دارد. انگور ترش بد است. انگور ترش بد است. پنجره کهنه و کثیف است. پنجره کهنه و کثیف است. پنجره کثیف و کهنه است. پنجره کثیف و کهنه است. بیا اینجا و بنشین. بیا اینجا و بنشین. بیا و بنشین اینجا. بیا و بنشین اینجا. دیوار کثیف زشت است. دیوار کثیف زشت است. مرد پیر و تمیزی اینجا بود. مرد پیر و تمیزی اینجا بود. تمرین 27. گفت و شنود. سلام. سلام. امروز هوا چطوره؟ یک کمی سرده. هوای سرد خوبه؟ نه زیاد. پریروز هوا چطور بود؟ خیلی گرم بود. اون پنجره بازه؟ نه، بسته است. اون زنهای جوان کی رفتند خونه؟ اونا پریروز اینجا بودن ولی دیروز همه رفتن. اون زن پیر گرسنه است؟ بله، خیلی گشنه است. در بزرگ بازه؟ در کوچیک هم بازه. این سیبای سبز همه ترشن. انگورا هم ترشن. ساعت چنده؟ 7:11. خدا حافظ. خدا حافظ.